تطبیق هدف‌های پیشگرفته حکومت جمهوری تاجیکستان در سمت استفاده با ثمر زمین در ناحیه وخش زیر توجه مقامات اجرایی حکومت دولتی قرار داشته. کشاورزان جماعت‌های شهرک و دهاتی ناحیه توسط مهنت اهلانه مدنیت درست استفاده بر زمین، کشت و پرورش زراعت مختلف همساله بازده خوب محصولات را به دست می‌آورند. در کلانترین جماعت دهاتی ناحیه تاجیک‌آباد خواجگیداران از هر قطعه زمینی در اختیار داشتهشان با ثمر استفاده میبرند. پخته از زراعت اهمیت استراتژی داشته به حساب میرود. این است که سال روان خواجگیداران حدود جماعت دهاتی تاجیک‌آباد در میدان 1510 هکتار کشت این زراعت گرمیدوست را به راه ماندند. در بعضی قطعه‌ها پس از گرفتن حاصل یکم نیز کشت پنبه‌دانه گذرانده شده تا جای مشاهده میگردد نشأه‌نمای نهال‌ها خوب است. و کشاورزان کارآزموده خواجگی‌های دهقانی این دهات با استفاده از تجربه بوی دهقانی آب و غذادهی معتدل هدف دارند چون سالهای قبلی حاصلناکی قطعه‌های پخته را تامین نمایند. طبق اطلاع داده شده سال روان همچنین خواجگیداران در مساحت 174 گکتار گندم، 75 گکتار کارتوشکا، 40 گکتار پیاز کشت نموده نه تنها در تامین احتیاجات روزگاری خود بلکه در فراوانی بازارهای وطنی با محصولات خوشصفت حصه‌گذاری نمودند. کشاورزان جماعت در مساحت عمومی 2136 گکتار زمین به سمت کشاورزی مشغول هستند. بعد گرفتن حاصل یکمی زراعت‌های کشاورزی از جمله حاصل پیاز، حاصل گندم در اویده گرفته بعد وی پخته کردیم که این حال ما در قطعه جایگیر هستیم که بعد گرفتن حاصل پیاز پخته کرده است. مرحمت نشونامش خیلی خوب است. در قطعه‌ای که ما گندم گرفتیم در همه‌شون کشتی تکراری پخته کردیم. جماعت دهات تاجیک‌آباد عموماً برای تامین نمودن امنیت عضوقواری کشورمان سیر کوشش دارد و محصولاتش را به بازار شهر باختر و شهر دوشنبه و بیرون از آن صادرات کرده ایستادیم. لازم به ذکر است که تامین امنیت عضوقواری یکی از هدف‌های اساسی حکومت مملکت به حساب رفته. در نتیجه عملی گردیدن آن سطح نیکو اهالی ساکنان بهتر و خوبتر می‌گردد. خواجگیداران جماعت دهاتی تاجیک‌آباد ناحیه وخش با درک این معنی همساله کوشش می‌کنند که میدان کشت زراعت‌ها را وسیع نموده در کشت و پرورش محصولات گوناگون حصه‌گذار باشند. اقلیم ناحیه وخش برای پرورش زراعت گوناگون از جمله باغداری نیز مساعد است. در برابر کشت دیگر زراعت‌ها خواجگیداران همچنین در قطعه‌های علاهیده باغ بنیاد نمودند. اگر قسمتی از میوگی‌ها در روزگاری هر روزه استفاده شوند فایز معین آن را به خارج کشور نیز صادرات می‌کنند. در عموم کشاورزان جماعت دهاتی تاجیک‌آباد در عملی نمودن دستور سپارش‌های حکومت مملکت بابت رعایت درست مدنیت زمین توجه خاصه ظاهر نموده در افزون نمودن استحصال همه گونه محصولات سهم می‌گذارند. خواجگیداران جماعت دهاتی تاجیک‌آباد ناحیه وخش در برابر صرفه‌کارانه استفاده نمودن زمین‌های در اختیار داشتهشان با باغداری نیز ذوق بی‌اندازه دارند. در حدود جماعت دهاتی تاجیک‌آباد ناحیه وخش زیاده از 176 گکتار باغ‌ها موجود است که همگی چنین حاصل دارند و امروزها حاصل باغ‌ها جمع‌آوری گردیده زیاده از 576 تن بیرون از کشور و بازارهای داخلی کشور صادرات گردیده است. معروف نظری، فخرالدین کریم، نمازلی ارگش برای برنامه اطلاعاتی اخبار.